भी तो मैं नहीं है मेरे हमनवा चाहते हैं दरमियां फिर भी क्यों है दूरियां ये मुझे तो पता ये इश्क क्यों बेहाल है उलझा हुआ एक जाल है हाँ ये जिंदगी اون آدم نحس اومده بود حرف مامانش رو ثابت کنه؟ اومده بود جواب مثبت بگیره، ولی من قبول نکردم. تا لحظه آخر تلاششو کرد. لحظه آخر چیه کاره؟ دیگه داری عروس میشی. کافیه. منم بهش گفتم حتی اگه یه ذره هم به فکر آبروی منه پس منو فراموش کنه. فکر آبرو؟ اگه یه ذره به فکر آبروت بود اینطوری از دیوار نمیپرید این طرف. فقط یادش افتاده که عشقش داره ازش جدا میشه. فکر نمیکنه اگه یکی ببینه این شبا اینطوری از این دیوار میپره این طرف آبروی ما با خاک یکسان میشه؟ دیگه این کارو نمیکنه مامان. خودم بهش گفتم. آره بهش گفتم. چون نمیخوام باهات ازدواج کنم. چی گفتی؟ نمیخوای با هم ازدواج کنی؟ با من؟ آره گفتم که نمیخوام باهات ازدواج کنم، پس لطفاً ولم کن از اینجا برو. تو رو خدا از اینجا برو. ولت نمیکنم، هیچ وقت ولت نمیکنم. میخوای منو بدنام کنی؟ مامانت هم همین کارو کرد. خالد نمیتونی اینطوری به هم کم محلی کنی، فهمیدی؟ من هیچ تقصیری ندارم. تو خودتو از پسرت دور کردی. حتی منم ازش دور کردی. خب چرا قبلا به هم نگفتی که تو اون خونه داره تنهایی زندگی میکنه؟ خب برای چی میگفتم؟ اون خیلی خوب و قشنگ بهم گفت اگه مامان بیاد اینجا من از این خونه میرم. آره اینا همش جادوی اون دوتا مادر و دختر افریت هست. به خاطر اونا پسرم منو ول کرده و رفته. برو خدا دست از سر من بردار شیده. هر چی داره سرت میاد به خاطر این حرفاته. برو خدا دیگه کوتاه بیا. پسرت عاشق شده، دلش هم اونجاست. اونا آدمای خوب و شریفی هستن. اینو من نمیگم، پسرت بهم گفته. من حاضرم قسم بخورم اون دوتا مادر و دختر دعا کردن برای پسرمون. اونا پسرمون رو از همون دور کردن. خالد اگه الان خونه تکونی کنم از یه گوشه کناری دعا در میاد. حرفمو به خدا باید باور کنی. ازت خواهش میکنم. شیده برات نهاری آوردم، تو که عاشقشی، فقط برای تو آوردم. من نهاری نمیخورم. تو نهاری نمیخوری؟ یعنی تو داری نهاری رو رد میکنی؟ درست شنیدم؟ تو که میخواستی بپری تو دیگه نهاری؟ نه آخه دکتر گفته یه سری چیزا نخورم دیگه اصلا. کدوم دکتر بهت گفته؟ اگه خدای نکرده یهو چیزیت شده شیده؟ باشه بابا ول کن دیگه. من برای خودم هندی درست کردم، گرمش کنم برات بیارم. تو برو بشی برو. خدایا از دست تو. کاراش مثل زناییه که میرن دعا میگیرن بعد به اون بیچاره ها تهمت میزن. خیلی خوب برو دیگه، من میام. برو. الو؟ سلام بابا، چطوری؟ من خوبم پسرم، تو چطوری؟ خوبم، زندم، نفس میکشم، نگران نباشی. الان کجایی؟ تو خونه جدید؟ نه، اومدم بیمارستان. اوه، ببینم تو چیزی لازم نداری؟ آرامش میخوام، میتونین بدین؟ فقط اینو از زندگی میخوام.
ببینم مگه چیز عجیبیه؟ ها؟ با تمام وجودم درکت میکنم. نه هیچ کس نمیدونه، هیچ کس هم نمیتونه بفهمه. این قصه فقط داره خودم رو میکشه. دلم میخواد خودم رو بکشم. پسرم از این حرفا نزن. تو چت شده؟ چی میگین آخه بابا؟ نامزدیشه با یکی دیگه که من نمیذارم. شما که منو میشناسین. خیلی خوب باشه، صبر داشته باش. خب من با شیده حرف میزنم پسرم. حرف زدن با مامان هیچ فایده ای نداره. تو رو خدا التماس میکنم، من التماس میکنم که فقط با مامان حرف نزنیم باشه؟ کار نخار کرده، نمیخوام به خاطر من بیشتر خار بشه. مریض ایست قلبی کرده. خیلی خوب بابا، باید برم اورژانس، بهتون زنگ میزنم. بله. مریض ایست قلبی کرده، زودتر بیاین. فیبرینولیتیک رو بده، زود باش. اما آقا کلید اتاق دارو دست شاه میره. خب برو بیار. شاه میر رفته مرخصی. ده کی در اتاق دارو رو قفل میکنه؟ چرا کلیدش نیست؟ آقا از دارو دزدی میشد، آقای دکتر گفت که خفه شو روبینا، خفه شو. برو کلیدو پیدا کن، من میخوامش الان. چشم آقا. یه لحظه. پیدا شد. نادونا، شما خیلی نادونین. این توی بیمارستان پیدا نمیشه، خیلی آمپول گرونیه. آقای دکتر خودش از خارج میاره. خفه شو دیگه، برو اینجا کاری نیست. برو. چشم آقا. آره. الان حالت چطوره؟ نپرس خواهر، سرم داره میترکه. همش به خاطر اون دعاهاست. بابا میگفت تأثیرشون خیلی شدیده، رو سر اثر میذاره. خواهر داشت انجام میشد. 3 روز دیگه مونده بود. باید دعا رو دوباره از اولش شروع کنم. خواهر چرا نگرانی؟ آروم باش، داره خوب پیش میره. کجا خوب پیش میره؟ 2 تا دعا اثرش برعکس شد. به خاطر این دلنواز حواسش نیست. 2 تا کارم داشت که نتونست انجام بده. فقط حواسش پیش اون پسر همسایه است. پسر همسایه‌مون؟ پسر اون شیدی؟ آره. من الان یه موکل قوی میخوام. باید دعا رو بخونم. دلنواز کافی نیست. خواهر اینقدر فکر نکن، سردردت خوب نمیشه ها. گوش کن، چشاتو ببند و بخواب. خوابم نمیبره خواهر، دلم خیلی شور میزنه. خرجی از کجا بیاریم کرایه خونه میدونی؟ تازه اثر یه دعای دیگه هم برعکس شد.
مردم دیگه اعتماد نمی‌کنن، گشنه میمیری. وای. تو اینجا چی کار میکنی؟ چند بار بهت گفتم اینقدر دنبال من نیا، ولی تو نمیفهمی که نمیفهمی. آخه چرا این کارو با من میکنی؟ تو از جون من چی میخوای؟ چرا شدی عذاب زندگی من نمیخوام باهات عروسی کنم. چند دفعه بگم چرا دست از سرم بر نمیداری؟ دروغ میگی. واسه همین نمیفهمم. فقط داری لج میکنی. آره، همه چی رو یادت رفته. وا، کسی نمیتونه با سرنوشت بجنگه. من میتونم بجنگم و میجنگم. اراده کردم با سرنوشت بجنگم و بتونم ببرمش. لطفاً فؤاد، اگه حتی یه ذره هم توی دلت واسم احترام قائلی، اگه حتی یه ذره هم دوستم داری، پس لطفاً فراموشم کن. لطفاً انقدر دنبال من نیا. تو از عشق و عاشقی حرف نزن که اصلا جالب نیست از دهنت بشنوم. از کدوم عشق حرف میزنی ها؟ از کدوم؟ تو عاشقمی، من عاشقتم. بعد تو داستان عشقمون مادرم از کجا اومد؟ چون که اون مادرته فؤاد. خب من نمیخوام از خواستن که... و نخواستن تو هیچی نمیشه کارن. من مادرم رو ترک کردم فقط به خاطر تو. تنها شدم، چه فرقی کرد؟ چه فرقی کرد؟ ببین چی میگن. من قبول دارم که مادرم بهت ظلم کرد، اومد خونتون به مادر توهین کرد که خیلی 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 بده. اما تو همه اینا تقصیر من چی بود؟ تو تک به سر خانوادتی، چرا متوجه نیستی؟ اونا خیلی حواسشون به تو هست. من نمیخوام تو این کارو بکنی. همینو نمیخوام. من نمیخوام که تو مادرتو ترک کنی. ده از اول اینو بگو که نمیخوای بشه. چرا از این طرف اون طرف هی بهونه میاری؟ هم وقت خودتو میگیری هم وقت منو. چی کار داری میکنی؟ چرا میکنی ها؟ میخوای کارت راحت شه، فقط میخوای کارت راحت شه. خیلی بزرگی تو، خیلی بزرگی. چی میگن؟ یه چیزی هست میگن، چی میگن؟ قربونی. آره، کلمه خوبیه، کلمه جونداریه. میخوای قربونی بدی؟ اما خانم، من به تو این قربونیو نمیدم. عروسی شما فقط با منه، نه با هیچ کس دیگه. پس قبول نمی‌کنی؟ نمی‌کنم. باشه پس. خیلی خوب. چی کار میکنی؟ اینو ببین. کار بگو ببینم خوشگله. دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم. آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه شو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. دکتر فؤاد، چطوری؟ خوبم آقا. شما چطوری؟ خوبم. برو خونه استراحت کن. دکتر مقیس داره برمیگرده، اون کارا رو انجام میده. خبری هست؟ اون مریض ایست قلبی داشت که الان خوب شده.
توقعشو داشتم، اما الان نرماله، میتونی بری خونه. باشه؟ مرسی آقا. مراقب باش. کارن، دخترم تو بشقاب یه خورده بریونی گذاشتم. بیرون یه درویشه، بده بهش. شاید گشنش باشه. یه چیزی یادم رفته، برم بیارم. باشه مامان. آقا بهت گفته بودم که تنهاش نذار. گفتم تو تاریکی گیر افتاده، اگه تنها ولش کنی میمیره. شما داری کیو میگی؟ کی میمیره؟ خدا رازقه. مگه من گفته بودم غذا میخوام؟ میدونی اون قدرت داره با همه دنیا بجنگه. شما فؤادو میگی؟ داره تو مصیبت خیلی بزرگی میفته. اگر ولش کنی به باد میره. فرصتش داره تموم میشه. حواست باشه، هنوز وقت هست. نجاتش بده. آقا چه عجب، دیر کردین. من تنهایی حوصله‌ام سر رفت. میدونید آقا، حضرت بیبی اجازه داد ببینمتون. وقتی فکر میکنم شما میتونید منو ببینید قلبم تند میزنه، نفسم تند میشه. من فکر میکنم که نمیدونم نظرتون در موردم چیه. میخوام خوشگل به نظر بیام، یه جوری که هوش از سرتون بره. کارنم بره. الو سلام، من شیده هستم. علیکم السلام. بله شیده خانم، بفرمایید. آلمارا، منظورم اینه که میتونم با حضرت بیبی صحبت کنم؟ بله، الان دارن دعا میخونن. صبر کنین چند لحظه. خواهر تماس داری؟ کیه؟ از شیده خانم. بله سلام. حضرت بیبی، من شیده هستم. بفرمایید شیده خانم. میخواستم بگم من دیگه گوشت و تخم مرغ اصلا نمیخورم. میتونم با برنج و خورش ترشی بخورم یا نه؟ شیده خانم، بهتون گفته بودم باید چند روز پرهیز کنید. از همه چی پرهیز کنید. البته میتونید سبزی و حبوبات بخورید. باشه فهمیدم. فقط این که لطفاً بهم بگین اثر این دعا دقیقاً از کی شروع میشه. من کی میتونم پسرمو ببینم؟ پسر یه دونم و خیلی نگرانشم. آخه تنها داره زندگی میکنه. چی کار میکنه؟ چی میخوره؟ کی حواسش بهشه؟ کی لباساشو اتو میکنه و تمیز میکنه؟ شیده خانم چند روز فرصت میخوام. بذارید موکلم کارشو انجام بده. همه چی درست میشه. اگه پسرمو بهم برگردونین
همه اون محبتتون رو فراموش نمی کنم. اونم بفهمه که مادرها هیچ وقت بعد بچه هاشون رو نمیخوان اصلا. راستی حضرت بیبی، هر کاری ازم بر بیاد حتما براتون میکنم، حتما. شیده خانم، هر چیزی یه وقتی داره. قبل از اون وقت نمیشه کاری کرد. شما یکم صبر کنید. من گفتم همه چی درست میشه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. از دلنواز پرسیدم. خواهر شیده خیلی پول داره. شوهر خواهر شیده تو کار شکره. فقط وایسا و تماشا کن. من همه برنامه رو ریختم. اون پسر فؤاد عاشق دلنواز میشه. همه چی درست میشه. ببین خواهر، اگه این دوتا خواهر مریدمون بشن، تو کمتر از 1 سال خیلی خیلی پولدار میشی. داره تو مصیبت خیلی بزرگی میفته. اگر ولش کنی به باد میره. فرصتش داره تموم میشه. حواست باشه، هنوز وقت هست. نجاتش بده. خدایا، امروز حتی 1-2 دقیقه هم سرم خلوت نبود کارن. تازه باید کلاسای دوره هم میرفتم. اونقدر خستم که نگو. صدای ماشینتون نیومد. ببینم بیرون پارک کردی؟ آره، برای این بیرون پارک کردم که باید برم خرید. آرد، روغن، حبوبات همشون تموم شدن. باید برم بخرم. چی شده؟ کارین، چی شده؟ ناراحتی؟ نه مامان، چیزی نیست. تبم نداری؟ رنگت هم خوبه. معلوم نیست قضیه چیه. مامان جون، یادتونه که صبح یه درویش اومده بود و گفتین بهش غذا بدن؟ آره، اون درویشه. ببینم برانی رو بهش دادی؟ مامان، اون همون درویشه بود که من بیرون دانشگاه دیده بودم. تو مطمئنی همونه دخترم؟ آخه چطوری میتونم قیافش رو فراموش کنم؟ از اون روزی که دیدمش مدام حواسم پیش اونه. نمیتونم بهش فکر نکنم. امروزم اومده خونه، چی بهت گفت؟ خواهر اینجایی؟ تو اتاقای دیگه دنبالت بودم. قبض برق پیشته؟ بله. اینو بگیر. امروز تا 5 پرداختش کن. روز آخرشه. چشم. خواهر امروز چی میخوری درست کنم؟ سبزی درست کنم یا غذای دیگه؟ همونی که هر روز میخورم. تو که میدونی چله دارم، غذای ساده میخورم. اگه تو مرغ یا گوشت میخوری درست کن.
آخه دخترم اون که اسم فؤادو نگفته. ممکنه در مورد نامزدت حرف میزنه که ولش نکنی. مامان جون، من نامزد کردم. اونی که ول کردم فؤاده. دیگه معلومه که داشت از فؤاد صحبت میکرد. اگه یه ذرم شک میکردم که این همون درویشه، حتی دیرم هم میشد حتما میموندم و باهاش حرف میزدم. هیچ فایده‌ای نداره. میدونم که اون فقط میاد که با من حرف بزنه. مامان، یعنی زندگی فؤاد واقعا در خطره؟ کارین، حتی اگر اینم باشه، ما چه کاری میتونیم واسش کنیم؟ مامانش یه فکری کنه، ما نمیتونیم کاری کنیم. پس چرا اون درویشه همش میاد پیش من و از این چیزا میگه آخه؟ اهمیت نده دخترم. این درویش مرویشا همشون همینطورن، یه چیزی میپرونن. همه ی حرفاشون که درست نیست. چند روز دیگه میگه بهم پولم بده. تو این زمونه این درویش مرویشا کدومشون راست میگن؟ اون قدیما بود که میشد بهشون اعتماد کرد دخترم. آره، همون برانی که دادی بسه. ولی مامان، اون ازم هیچی نمیخواد. وقتی که رفتم پایین واسش غذا ببرم بهم گفت چرا واسم غذا آوردی؟ غذا رو خدا خودش میده. ای بابا، لطفاً کارن دخترم با این حرفا اعصاب خودتو خورد نکن. ببین، هر چی تو سرنوشتته ثبت شده، همین دیگه کاریش نمیشه کرد. برای همین فقط به خدا توکل کن. آره، حالا اگه فرض کنیم این حرف راسته، اون وقت چی؟ اون واقعا بنده خوب خداست. پس واسه چی همش میاد یه چیزی از فؤاد به من میگه؟ راستشو بخوای کارن، من از این حرفا دارم میترسم. لطفاً تو هم این فکرها رو ولش کن، به خدا بسپار. در ضمن یه چیزی بهت بگم، اگه خیلی با این حرفات مغز منو بخوری، به بلقیس میگم به خانواده ی پسره بگه هر چه زودتر عروسی بگیرم ببرنت. خیلی اعصابمو به هم ریختی. اصلا خدا میدونه این دعا چه اثری داره برای فؤاد. دل فؤادو نرم میکنه یا نه تو دلش محبت و احترام مادرشو زیاد میکنه. بازش کنم ببینم. نه میگن اگه دعا رو باز کنید اثرش از بین میره. لا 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 لا. شیده؟ تا اینجایی؟ کی اومدی؟ اصلا نفهمیدم. راستش امروز تو دفتر اصلا مشتری نداشتیم، پشه میپروندیم. آها، فؤادو دیدی امروز؟ نه، اون شیفت شب بود، حتما خوابیده. خیلی خوب، من جگر پختم. غذا تو بخور، برای فؤادم ببر. تنهاست، معلوم نیستش که مراقب خودش هست یا نه. باشه میبرم. خب یه چیزی بده بخورم، صبحونم درست نخوردم. خیلی خب، باشه میارم. دستاتو بشور تا من غذا رو بیارم. دلنواز آقا داره میاد ببینتت. خودتو جمع جور کن. कैसी दास्तां है ये, कैसी ये पहेली है,
شما تازه اومدین اینجا؟ بله یه هفته ای شده، اما شما اینجا توی این خرابه نمی ترسین؟ نه، از اینجا خیلی خوشم میاد. هر وقت که ناراحتم میام اینجا میشینم. خوبه. شما کارتون چیه؟ من؟ خب من عاشق آدمم. به دردشون میخورم. عاشق آدما. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. شما خواهر بزرگم رو میشناسین؟ نه بهتون گفتم چند روزه که اومدم اینجا. برای همین زیاد کسی رو نمیشناسم. ایشون کی هستن؟ اون زن بزرگیه. اون برای مردم دعا می نویسه و منم کمکش می کنم. این کار خانوادگی مونه آقا. خیلی از دیدنتون خوشحال شدم. واقعا خوشتون اومد؟ اکثر آدما از من بعدشون میاد. برام درباره خانوادتون بگین. بله، پدر و مادرم هستن اما هنوز نیومدن پیشم. من اینجا تنها. باشه آقا. با اجازه شب میبینمتون و براتون یه چیزی میپزم و نه نمیخواد زحمت بکشین. اذیت میشین. آره. چرا؟ کجاش اذیته؟ من خیلی خوب غذا میپزم آقا. بله، کسی غذا نمیپزه اینجا. پس من از خونه شام میارم. چرا این پسر داره با دیوار حرف میزنه؟ فواد؟ فکر کنم کسی داره صدام میکنه. واقعا شرمندم. بعداً همون میبینیم. آقا؟ سلام بابا. سلام پسر گلم. چه یهویی؟ اگه بیمارستان بودم چی میشو؟ تو که مامانتو خوب میشناسی. به بیمارستان زنگ زده بود. اون الان میدونه که سر کار نیستی و تو خونه ای. ماما. آره راست میگی. خب بگین امروز چرا زود اومدین ها؟ امروز زیاد کار نداشتم. یه سری کارهای جزئی بود که تموم شد. مامانت این غذا رو فرستاده برای تو. جیگره، مخصوص تو. بابا لطفاً من حداقل دیگه غذا نمیخوام. اینجا تنهام. غذا ما خودم آماده میکنم. خودم میتونم. چی داری میگی پسر؟ آخه تو چت شده؟ از مادرت ناراحتی؟ آخه واسه چی غذا رو رد میکنی؟ بابا لطفاً بهتون گفتم نمیخوام دیگه غذای مامانو بخورم. اینجا دیگه حداقل حرف مامان پیش نمیره. لج نکن قسمتون میدم. خدای من چی کار کنم؟ باشه پسرم، من دیگه حرفی ندارم. پسرم من به خاطر تو تا اینجا اومدم و نمیخوای یه چایی بهم بدی؟ ممکنه چایی بهتون نرسه ها. باشه بیاین بریم. میریم داخل میشینیم. دلنواز، تو شماها کسی عروسیشه؟ نه. چرا اینطوری فکر کردی خانم کوچیک؟ برای اینکه تا حالا اینقدر خوشحال ندیده بودمت. آره امروز باید جلوی پسر همسایه ظاهر می شدم و باهاش ارتباط می گرفتم. تو که با خیلیا در ارتباطی، اما اینقدر خوشحال؟ خیلی. خانم کوچیک یه چیزی بهتون بگم. فقط به خواهر نگینا.
این چه حرفیه که میخوای از حضرت بیبی مخفی کنی؟ بفرما. ای بابا مگه تو فؤادو ندیدی؟ از پیش اون دارم میام. پس این چیه؟ همینطوری آوردیش که؟ خب گفت میل ندارم غذا بخورم. گفت نمیخوره، اما اون که جگرایی منو خیلی دوست داره. راستشو بخوای یکم دلخور و ناراحت بود. گفت وقتی کاری با مامان ندارم چرا باید غذاشو بخورم. همین. یعنی چی آخه؟ من همه تلاشمو کردم ولی گفت دیگه برام غذا نفرستی. چی کار میتونستم بکنم؟ نکنه این دعا داره برعکس عمل میکنه. الو. حضرت بیبی، پسرم امروز غذایی که من براش پخته بودم و نخورد. شیده خانم ما همین دیروز حرف زدیم. من که بهتون گفتم 3-4 روز طول میکشه. البته کارتون یه روزه تمومه، اما 3-4 روز آمادگی میخواد. لازم نیست اصلا نگران باشی. بله حضرت بیبی، ممکنه دعامون برعکس اثر کرده باشه؟ شیده خانم، اگه میخواین از مشکلات زندگی راحت شین لطفاً این حساب کتابو بذارین کنار. بله چشم. موکلم برای کارش 3-4 روز زمان نیاز داره. برای همین باید صبر داشته باشین. میوه صبر شیرینیه. چرا نگرانین که پسرتون غذا نخورده؟ ما از اینجا غذا میفرستیم. در ضمن شیده خانم، اگه نتایج خوب میخواین یاد بگیریم به حرفمون گوش بدیم. خداحافظ. الو. شما بیاین. ببخشید یکم دیر شد. نه نگین، خیلی زحمت کشیدین. لطفاً بیاین بشینین لطفاً. نه آقا باید برم، تو خونه کار واجبی دارم. شما غذاتون رو بخورید و ظرفشو بذارید. صبح که صبونه آوردم ظرفو میبرم. ای وای، نیازی به صبونه نیست، برای اینم خیلی زحمت کشیدین. آخه دیگه اذیت میشین، خجالت هم ندید. زحمت چیه؟ همسایه ها خیلی حق دارن و حضرت بیبی. صدام کردین حضرت بیبی؟ دل نباس، کارو طول نده، زود به نتیجه برس. مادر پسر درد سر شده. باشه حضرت بیبی، از فردا صبحونه کارم به نتیجه میرسه. غذا رو سر وقت ببر، مراقبشم باش. 4-5 روز دیگه مامانش اصرار میکنه بره اونجا. خودم فهمیدم اون مادر نمیتونه از بچهش خیلی دور بمونه. تو میدونی باید چی کار کنی؟ نگران نباشید حضرت بیبی، وقتی اون رسیده که فکر اون دختر رو از ذهن فؤاد بیرون بیارم. از فردا تحت تاثیر دلنوازه، تو دل و ذهنش همین اسم میاد. तेरी राहों में कहीं होगी भी तो मैं नहीं ये मेरे हमनवा चाहते हैं दरमियां फिर भी क्यों है दूरियां ये मुझे DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.